یه وقتایی که حرفت حق اما بی طرف داره، گلوی خاطرات خسته از بیراه میخاره. یه وقتایی بلور عاطفه زخمی میشه اما هنوزم مهربونه حتی وقتی زار و بیماره. یه وقتایی دل تنگه ولی تا آخرش میری، مثل اون وقتی که وجدان خسته باز بیداره. دلت توفانیه، پاهات شکستن، خون دل تنگه، چه بیرحم توقف وقتی احوال سفر زاره. هنوز با همیشه سیغه های چرک میخونه، بلوغ حرمتت مفعول دست فعل اجباره. تموم لحظه ها جارو میشن تا زیر فرش شب، به نام اغربه مفهوم ساعت زجر تکراره. تنت زخمه، شودت قهر با موندن، یه وقتهایی دلت از هرچی بومبسته طلبکاره. بلور بودنت با لکه های خون عجین میشن، درست اینجاست که میفهمی چقدر دنیا ستمکاره. یه وقتایی همش درگیری با اما اگر شاید، دوراهی توی این جاده خطاست مشمول اخطاره. یه وقتایی نجس میشی میون پوچی و هاشا، تو آینه گم میشی حتی توی این جسم پتیاره. یه وقتایی لباس عافیت با جسم تو قهره، ولی قلبت مثل طوفان از عشق و خشم سرشاره. سراب از هیکلت بالا میره، درگیر شب میشی، دلت میپوسه توی حسرت طغیان اماره. یه وقتایی که توی سفره هیچی نیست به جز ماتم، وجودت بین چند تا مرگ رنگارنگ مختاره. یه وقتایی که خنجر یاور دل واپسید میشه، گلوی اشتیاقت در کشاکش با تنت داره. مثل رنگین کمون ناقص الخلق سرت گیجه، از این رنگینه که زایه دل خورشید بیزاره. یه وقتایی به وقت تو تموم وقتا بی وقتن، مدار زندگی نصف و نهار و پشت سر داره. خلیج خستگی هات گنده میشه، کوزه هاش گشتن، افق پیش چشای پیر دریا این هوقاره. تو با تاریخ و جغرافی سرت گرمه، ولی بازم تموم مرزهای بودنت این 4 تا دیواره. همون دیوارای زشتی که گاهی تنگ تر میشن، هجوم خشای بیرحم و یک انسان بیچاره. خلاصه آخرش میفهمی این حرفا همش کشکه، سزای زندگی گاهی فقط